درود شما دوستان عزیز، خوش اومدید همگی به کانال یوتیوب من. بهناز هستم از پیج قلاب بافی با بهناز بهبافت. امروز در خدمتتونم با یه آموزش جذاب و زیبایی دیگه. امروز قرار هست با هم دیگه یک پتو که البته میتونه پتو باشه، رانر، کوسن، که با استفاده از گل آفتابگردون و 2 مدل مینی موتیف دیگه که آموزشش رو داریم با هم دیگه بافت بزنیم. من اون رو در یک سایز کوچیک میبافم. شما میتونید اون رو به هر اندازه‌ای، یک پتو، شال مبل یا هر چیزی که دوست داشتید ببافید. کارمون شامل 3 موتیف هستش. موتیف بزرگتر که موتیف آفتابگردون هست و 2 موتیف مینی موتیف کوچیکتر که کنار اون قرار میدیم و با هم بافت میزنیم. و دیگه اینکه دوستان، چیدمان این کار هیچ الگوی خاصی نداره. شما اگه بخوای اون رو به عنوان کوسن ببافی، میتونی 4 از این موتیف رو کنار هم داشته باشی و موتیف‌های کوچیکتر رو دور اون کار ببافی. یا اینکه 4 موتیف کوچیکتر، 1 موتیف بزرگتر. هیچ الگوی خاصی نداره. طبق سلیقه خودتون میتونید هر مدلی رو که دوست داشتید اون رو در واقع مونتاژ کنید. موتیف بزرگتر که موتیف آفتابگردون هست حدود 15 سانتی متر شده و مینی موتیف ها هم حدود 7.5 سانتی متر هستش. البته اگه این کار رو با رنگ‌های دیگه ببافید، الان ببینید من اون رو با رنگ‌های دیگه بافتم، دیگه نمیتونیم بگیم که این یک موتیف آفتابگردون هست. پس رنگ بندی هم کاملا سلیقه‌ای هستش. هر رنگی که دوست داشتید شما میتونید در این به کار ببرید. خب بریم با هم دیگه پس این آموزش رو داشته باشیم. البته تو این ویدیو آموزش هر 3 موتیف رو داریم و یک حاشیه بسیار زیبایی هم برای اون در نظر گرفتم که اگه خواستید اون رو پتو ببافید خیلی راحت اون رو ادامه بدید. و البته اتصال موتیفا. بریم با هم دیگه برای دیدن این ویدیو بسیار زیبا. قبل از اون ممنون میشم که اگه از ویدیو خوشتون اومد لطفاً اون رو لایک کنید و سابسکرایب هم کانال رو داشته باشید تا بتونید از آموزش‌های جدید من با خبر بشید. بریم با هم دیگه برای دیدن این ویدیوی زیبا. برای شروع بافتمون ابتدا یک حلقه جادویی میزنیم به هر روشی که میبافید و 3 زنجیره میزنم به عنوان اولین پایه بلند. در اون حلقه شروع به بافت پایه بلند میکنم و 11 پایه بلند میبافم که با 3 زنجیره شروع رجم روی هم بشه 12 پایه بلند. به این صورت 12 پایه بلند که کامل شد نخ حلقه رو میکشم و در ادامه میام روی زنجیره 3 شروع رج از اون 3 زنجیره‌ای که زده بودیم 1 پایه بست میزنم و به این صورت رج رو به پایان میرسونم. برای شروع رج دوم با همین رنگ ادامه میدم. 3 زنجیره میزنم به عنوان 1 پایه بلند و همونجا 3 پایه بلند دیگه میبافم که با 3 زنجیره شروع رجم روی هم بشه 4 پایه بلند و بست میزنم روی زنجیره 3 شروع رج و به این صورت 1 پایه ذرتی میبافم به این صورت و در ادامه 2 زنجیره میزنم. میام روی پایه بعدی تکرار میکنم 4 پایه بلند میبافم به این صورت و 4 بست میزنم روی اولین پایه بلند و 1 پایه ذرتی میبافم. 2 زنجیره میزنم. این الگو رو دوستان روی هر کدوم از پایه ها تکرار میکنم. در نهایت من باید 12 پایه ذرتی داشته باشم، 12 فضای 2 زنجیره‌ای. به این صورت 12 پایه ذرتی که بافتم 2 زنجیره آخر رو زدم، میام بست میزنم روی اولین زنجیره‌ای که بعد از ذرتی اول بافته بودم و به این صورت 1 زنجیره میزنم و اینجا رج دوم رو به این صورت به پایان میرسونم. برای شروع رج سوم با رنگ جدید بافت رو از یکی از فضاهای زنجیره شروع میکنیم، قلاب رو وارد میکنیم و نخ میگیریم. 3 زنجیره میزنم، همینجا 1 پایه بست. میام در ذرتی رها میشه در فضای زنجیره بعدی 1 پایه بست، 3 زنجیره، همونجا 1 پایه بست. ادامه میدم. فضای بعد
یک پایه بست، 3 زنجیره. تکرار میکنم همونجا یک پایه بست میزنم و به این روش این الگو رو ادامه میدم. تو همه فضاهای زنجیره یک پایه بست، 3 زنجیره، یک پایه بست میزنم و به این صورت دور تا دور این الگو رو تکرار میکنم. خب به این صورت رج رو به پایان رسوندم. این پشت بافت من هست، این هم روی بافت. در آخر رج میام درون اولین فضای زنجیره‌ای یک پایه بست میزنم. برای شروع رج چهارم با همین رنگ ادامه میدم. یک زنجیره میزنم توی همین فضا، یک پایه کوتاه، یک پایه متوسط، یک پایه بلند، 2 زنجیره. 2 تا نخ پایین رو میگیرم تبدیلش میکنم با یک بست به پایه پیکوت و توی همین فضا یک پایه بلند، یک پایه متوسط و یک پایه کوتاه میبافم. یک گلبرگ رو اینجا شکل دادم و در ادامه میام توی فضای زنجیره‌ای بعدی یک پایه کوتاه، یک پایه متوسط، همونجا یک پایه بلند، 2 زنجیره، اون رو تبدیل میکنم به پایه پیکوت و همونجا یک پایه بلند، یک پایه متوسط و یک پایه کوتاه میبافم. وارد فضای زنجیره‌ای بعدی میشم، یک پایه کوتاه و به همین روش این الگو رو تکرار میکنم. در نهایت 12 تا از این گلبرگ ها من دارم. به این صورت رج رو که به اتمام رسوندم، این پشت بافتمون هست، این روی بافت. میام روی اولین پایه کوتاهی که داشتیم یک پایه بست همینجا میزنم. برای شروع رج پنجم با همین رنگ ادامه میدم. ما قرار هست پشت بافت، ببینید این پایه هایی که اینجاها داریم روی این 2 تا پایه ها بافت بزنیم. پس ابتدا یک زنجیره میزنم، میام روی همین گلبرگ آخری که بافته بودم ولی از پشت بافت. خب میام روی، ببینید گفتم 2 تا نخ داریم دیگه، اجازه بدید اینجا 1 و 2 روی نخ دوم میام قلاب رو وارد میکنم، اینجا یک نخ میگیرم، یک پایه بست میزنم، 2 زنجیره میزنم، انگشتم رو روی زنجیره دوم میذارم و 1 2 3 4 زنجیره دیگه اضافه میکنم. میام روی این زنجیره دوم حالا یک پایه بست میزنم، یک فضا اینجا ایجاد میکنم. خب به این صورت و در ادامه 2 تا زنجیره میزنم. میام روی گلبرگ بعدی حالا از پشت این 2 تا نخی که اینجا داریم، روی نخ اول رو میگیرم یک پایه بست، نخ دوم رو هم میام میگیرم یک پایه بست میزنم. رو نخ دوم هست که بافت انجام میدیم. 2 زنجیره، باید در کل 6 تا زنجیره بزنیم. 3 4 5 6. میام روی زنجیره دوم که دستم رو روش گذاشته بودم یک پایه بست اینجا میزنم و یک حلقه اینجا تشکیل میدم. 2 زنجیره میزنم. این الگو رو تکرار میکنم. میام روی پایه بعد، گلبرگ بعدی، یک پایه بست، پایه بعدش یک پایه بست و 6 تا زنجیره میزنم. 2 3 4 5 6. روی زنجیره دوم یک پایه بست، 2 زنجیره، تکرارش میکنم. پایه گلبرگ بعدی هستم، روی پایه بعدی یک پایه بست، نخ بعدی یک پایه بست و 6 تا زنجیره میزنم. 2 3 4 5 6 زنجیره. روی زنجیره دوم یک پایه بست میزنم و 2 زنجیره. الگو رو تکرار میکنم. یک پایه بست، نخ بعدی رو هم میگیرم، یک پایه بست میزنم، 6 تا زنجیره و به این ترتیب تکرار میکنم. ببینید ما اینجا یک فضاهای ایجاد کردیم که توی رج بعد قرار هست توی این فضاها بافت انجام بدیم. به این صورت در میاد. خب و به این شکل اون رو کامل میکنم.
خب به این صورت رج رو به پایان رسوندم. ببینید من دسته آخر رو که بافتم 2 زنجیره زدم. حالا اینجا یه دونه نخ برام باقی مونده. نخ اولش رو تو ابتدای رج بافته بودم دیگه. میام روی این یه دونه نخ هم یک پایه بست میزنم. عذر میخوام. یک پایه بست اینجا میزنم و میام روی ابتدای بافتمون این نخی که اینجا گرفته بودیم هم یک پایه بست اینجا میزنم، یک زنجیره دیگه نخ رو اینجا کاتش میکنم. پایان رج 5 هست. ببینید پشت بافت ما از این مدل بافتی که زدیم باید 12 بار اون رو بافته باشیم. خب به این صورت این میشه پشت بافتمون هست. این هم که روی بافتمون شد. خب برای شروع رج 6 با رنگ جدید بافتمون رو شروع میکنیم. میایم روی این فضاهایی که ایجاد کردیم توی رج قبل، توی یکی از این فضاها وارد میشیم و نخ میگیریم. اینجا 2 تا زنجیره میزنم به عنوان اولین پایه متوسط و میام توی همین فضا پایه بلند میبافم. 1 2 و 3. به این صورت 3 تا پایه بلند اینجا بافتم. 2 زنجیره میزنم. 2 تا نخ این پایین رو میگیرم و با یک بست اون رو تبدیل به پایه پیکوت میکنم و ادامه میدم. میام درون همون فضا 3 تا پایه بلند میبافم. به این صورت و یک پایه متوسط میبافم. ما یک گلبرگ رو به این صورت شکل دادیم. حالا در ادامه بافت میام روی این گلبرگی که توی رج 1 2 3 توی رج 3 داشتیم اینجا این گلبرگ پشت کار رو میاریم. این پایه پیکوتی هست که اینجا بافتیم، به این کار ندارم. میام 2 تا نخ پایین پایه پیکوت رو روی گلبرگ به این صورت میگیرم و یک پایه بست میزنم. خب و در ادامه میام توی رج 5 این فضاهایی که اینجا داشتیم بافت رو ادامه میدم. توی این فضا یک پایه متوسط و 3 پایه بلند میبافم. به این صورت 2 زنجیره میزنم. 2 تا نخ این پایین رو میگیرم، اون رو تبدیل میکنم به پایه پیکوت و در همون فضا 3 پایه بلند رو تکرارش میکنم. 2 و 3 به این صورت و همونجا یک پایه متوسط میبافم. این میشه شکل بافتمون. این الگو رو ادامه میدم. باز میام این گلبرگ های کرم رنگ رو میگیرم پشت گلبرگ زیر پایه پیکوت. این 2 تا نخی که اینجا داریم به این صورت گرفته میشه. یک پایه بست میزنم و در ادامه میام توی رج 5 این فضاهایی که ایجاد کرده بودیم بافت رو ادامه میدم با یک پایه متوسط، 3 پایه بلند. طبق الگو بافت رو ادامه میدیم دیگه. 2 زنجیره تبدیلش میکنم به پایه پیکوت. همونجا 3 پایه بلند میبافم و در ادامه یک پایه متوسط توی همون فضا میام این گلبرگ کرم رنگ رو میگیرم پشت بافت زیر پایه پیکوت. یک پایه بست وارد فضای بعدی میشم و بافت گلبرگ ها رو به این روش ادامه میدم. ببینید این پشت بافتمون هست، این هم که روی بافت. به این ترتیب اون گلبرگ ها رو کامل میکنم. خب به این صورت این رج رو به پایان رسوندم. شکل بافتمون هست. در آخر رج این گلبرگ آخر رو که بافتیم میایم روی این گلبرگ کرم رنگ هم زیرش رو میگیریم. این رو یادمون نره، یک زیر پیکوت رو منظورم هست. یک پایه بست هم اینجا میبافیم و میایم روی گلبرگ ابتدای بافتمون روی زنجیره دوم شروع رج که به جای یک پایه متوسط برامون بود میایم یک پایه بست میزنیم به این صورت و رج رو به پایان میرسونیم. حالا رج بعدی که رج 7 هست باید
مثل دو رج قبل یک فضاهایی رو ایجاد کنیم تا توی رج بعد روش بافت بزنیم. خب یک زنجیره میزنم، میام پشت بافتم. ببینید بافت حالا این دفعه روی این دوتا پایه هایی که اینجا داریم، این دوتا پایه ها بافت زده میشه. میام روی گلبرگ آخری که بافتم به این صورت روی پایه رو میگیرم به این صورت. خب یک پایه بست میزنم. باید 8 تا زنجیره بزنیم. 1 2 دستم رو زنجیره دوم، 3 4 5 6 7 8. میام روی همون زنجیره دوم یک پایه بست میزنم. اینجا یک فضا ایجاد کردم. ادامه میدم. 2 زنجیره میزنم و روی پایه بعدی گلبرگ بعد زیرش رو میگیرم. یک پایه بست میزنم. روی پایه بعدیش هم یک پایه بست میزنم و 8 تا زنجیره. 1 2 3 4 5 6 7 8. میام روی زنجیره دوم یک پایه بست اینجا میزنم. 2 زنجیره میزنم و این الگو رو ادامه میدم. پایه بعدی رو میگیرم، یک پایه بست، روی پایه بعد هم یک پایه بست، 8 تا زنجیره. 1 2 3 5 6 7 8. میام روی زنجیره دوم یک پایه بست، 2 زنجیره میزنم. میام روی پایه بعد یک پایه بست، پایه بعدیش یک پایه بست و به همین روش. ببینید یک فضاهایی رو باز ما پشت بافتمون داریم. به این صورت 12 مرتبه این الگو رو تکرارش میکنیم. به آخر رج که رسیدیم روی پایه آخر یک پایه بست میزنیم. پایه بعدیش که بافته شده توی ابتدای رج و همون ابتدای رج رو، پایه ابتدای رج رو به این صورت میگیرم. یک پایه بست هم اینجا میزنم، یک زنجیره و یه نخ رو اینجا کاتش میکنم. به این صورت این رج رو هم به پایان رسوندم. ببینید این پشت بافتمون هست که دوباره اون رو تکرارش کردیم. یک فضاهایی داریم برای رج بعدی. خب برای شروع رج هشتم با رنگ سبز میام بافتم رو ادامه میدم. بافت رو شروع میکنم از یکی از این فضاها، میام نخم رو وصلش میکنم و 3 زنجیره میزنم. توی همین فضا میام 4 تا پایه بلند میبافم. 1 2 3 و 4 که با اون 3 تا زنجیره میشه 5 تا پایه بلند. 2 زنجیره میزنم. 2 تا نخ این پایین رو میگیرم، با یک بست اون رو تبدیل به پایه پیکوت میکنم و ادامه میدم. توی همین فضا 5 تا پایه بلند میبافم. 1 عذر میخوام، 2 ادامه میدم، 3 4 و 5. به این صورت یک گلبرگ رو، یک برگمون رو در واقع اینجا شکل دادیم. حالا میام این گلبرگی رو که با رنگ اوکرم بافتم، این پیکوتی که اینجا هست کار ندارم به پیکوت. 2 تا نخ این پایین رو میام میگیرم، مال 2 تا پایه. شاید یه خود سفت باشه. خب 2 تا نخ رو میگیرم، یک پایه بست اینجا میزنم و این توی رج ششم بود اومدیم این پایه بست رو زدیم. در ادامه میام توی فضای بعدی الگو رو تکرارش میکنم. توی رج 7 الان داشتیم میبافتیم. 5 تا پایه بلند میبافم. 2 3 4 و 5. 2 زنجیره میزنم، اون رو تبدیلش میکنم با یک بست به پایه پیکوت. ادامه میدم توی همین فضا
5 تا پایه بلند می بافم. 1 2 3 4 و 5. به این صورت حالا این گلبرگ رو میارم زیر پایه پیکوت، 2 تا نخش رو از پشت باف به این صورت میام میگیرم و یک پایه بست میزنم و اون رو تبدیل میکنم به پایه پیکوت، اتصال میدم در واقع. خب به این صورت این میشه شکل بافتمون و ادامه میدم بافت رو دیگه. میام توی فضای بعدی، توی این فضای زنجیره‌ای بعدی بافت رو ادامه میدم. 5 تا پایه بلند، 2 زنجیره، 1 پیکوت، 5 پایه بلند و به همین ترتیب اتصال هم این قسمت داده میشه و دور تا دور این الگو رو کامل میکنم. خب بافت رو که به این صورت به پایان رسوندیم، بست پشت برگ آخر رو زدیم و میایم بست میزنیم روی زنجیره سوم شروع رج و اینجا یک زنجیره میزنم، اینجا نخ رو کاتش میکنم و به این ترتیب رج هشتم رو به این صورت به پایان رسوندیم. برای شروع رج نهم من با یه رنگ جدید میام بافت رو ادامه میدم. میام از پشت یکی از این گل برگ‌ها رو در نظر میگیریم، از پشت بافت زیر پایه پیکوت 2 تا نخ رو طبق الگو میگیریم و نخ رو میام اینجا، حالا نمیاد تو قلاب، نخ رو میام اینجا وصلش میکنم و 4 تا زنجیره میزنم. 1 2 3 4 و روی زنجیره اول یک پایه بست میزنم. اینجا یک فضایی رو ایجاد میکنم. این میشه گوشه اول بافت من و که قبل از این گوشه و بعدش 5 تا زنجیره میزنم. 1 2 3 4 و 5. میام روی برگ بعدی پشت بافت این پایه بلند تا 5 تا پایه بلند اینجا داشتیم دیگه. میام روی دومین پایه بلند 1 و 2 از پشت بافت میام نخ میگیرم و یک پایه بست اینجا میبافم. 4 تا زنجیره میزنم. همین برگمون قسمت دیگه بافت، یعنی سمت چپش اون 5 تایی ها 1 2 اینجا، یا از این طرف هم بخوایم بشماریم 1 2 3 4 روی 4می پشت باف نخ میگیرم روی پایه و به این صورت یک پایه بست میزنم. ادامه میدم. حالا اینجا 2 تا زنجیره میزنم و به گلبرگ بعدی که میام از پشت بافت روی زنجیر پایه دوم باز هم یک نخ میگیرم، یک پایه بست اینجا میزنم. 4 تا زنجیره میزنم روی همین برگ این 2 تا پایه آخر، پایه دومی به این صورت. یک پایه بست هم اینجا میزنم. اگه بتونیم 2 تا نخ رو همزمان با هم بگیریم خورده بهتر میشه که کارمون حالت کشیدگی نداشته باشه. میتونیم از قلاب نازکتر هم استفاده کنیم. خب به این صورت و در ادامه 5 تا زنجیره میزنم. میام قسمت بعدی، برگ بعدی دیگه میشه گوشه دوم من. پس پشت باف زیر پیکوت 2 تا نخ رو این قسمت میام میگیرم و یک پایه بست اینجا میزنم. 4 تا زنجیره میزنم همونجا، یک پایه بست میزنم، یک فضا اینجا درست میکنم. همونطور که گفتم این ببینید این یک گوشه بافت، این هم گوشه دوم بافتمون هست. قبل و بعد از گوشه که مثل یک پیکوت اینجا میبافیم هم 5 تا زنجیره میزنم طبق چیزی که گفته شد. میام روی برگ بعدی 1 2 پایه دوم یک نخ میگیرم و یک پایه بست میزنم. 4 تا زنجیره میزنم و قسمت دیگه بافت یک پایه بست میزنم و اینجا حالا 2 تا زنجیره میزنم.
میام روی این گلبرگ، روی پایه دوم یک پایه بست میزنم و 4 زنجیره میزنم. این قسمت پایه دوم یکی با آخر در واقع نخ میگیرم، یک پایه بست و 5 تا زنجیره میزنم. اینجا میشه گوشه سوم بافتم. پس پشت برگ زیر پایه پیکوت میام 2 تا نخم اینجا جدا میکنم و به این صورت یک پایه بست میزنم. 4 تا زنجیره میزنم همینجا، یک پایه بست. اجازه بدید 4 تا زنجیره که زدم روی زنجیره اول رو به این صورت میگیرم. 5 تا زنجیره اضافه میکنم و میام روی برگ بعدی به همین ترتیب این الگو رو تکرار میکنم. ببینید به این صورت ما الان 3 تا گوشه رو بافتیم که این در ادامه میاد. به آخر رشت که رسیدیم 5 تا زنجیره میزنیم چون که قبل از گوشه بافتمون هست دیگه. میام توی همون نخی که گرفته بودم ابتدای بافت و یک بست زده بودم دوباره همونجا یک پایه بست میزنم. این میشه شکل بافتمون به این صورت. خب بافت رو ادامه میدم. برای شروع رج دهم باز هم با همین رنگ میام با یک بست وارد فضای زنجیره‌ای میشم. توی این قسمت که یه حلقه تشکیل دادیم 3 زنجیره میزنم همینجا، یک پایه بلند میبافم که میشه 2 تا پایه بلند، 2 زنجیره، گوشه هست دیگه، پس 2 تا پایه بلند دیگه همینجا میبافم. این شد بافت فضای گوشمون. خب به این صورت و در ادامه میام توی فضای 5 زنجیره بعدی یک پایه، اینجا بعد از پایه آخر یک زنجیره میزنم. میام توی فضای 5 زنجیره‌ای یک پایه بلند، یک زنجیره، یک پایه بلند، یک زنجیره، یک پایه بلند، یک زنجیره. 3 بار تکرار کردم. یک پایه بلند، یک زنجیره. یک زنجیره میزنم و میام توی فضای 4 زنجیره‌ای یک پایه بلند، یک زنجیره، همونجا یک پایه بلند میبافم. یک زنجیره میزنم. میام توی فضای 2 زنجیره‌ای یک پایه بلند میبافم، یک زنجیره میزنم. تو فضای 4 زنجیره‌ای یک پایه بلند، یک زنجیره، همونجا یک پایه بلند میبافم. یک زنجیره میزنم و در ادامه میام توی فضای 5 زنجیره‌ای یک پایه بلند، یک زنجیره، 3 بار تکرارش میکنم. یک پایه بلند، یک زنجیره به این صورت و در ادامه بافت میام در حلقه‌ای که اینجا ایجاد کردیم توی گوشه بافت گوشه تکرار میکنم با 2 تا پایه بلند، 2 زنجیره، همونجا 2 پایه بلند میبافم، یک زنجیره میزنم. میام توی فضای 5 زنجیره الگو رو تکرار میکنم. یک پایه بلند، یک زنجیره، 3 مرتبه تکرارش میکنم. ادامه میدم توی فضای 4 زنجیره‌ای یک پایه بلند، یک زنجیره، 2 بار تکرار میشه. در فضای 2 زنجیره‌ای یک پایه بلند، یک زنجیره و به همین روش. خب این قسمت گوشه بافت است. به این صورت دور تا دور کارمون تکرار میکنیم. خب رج رو که به پایان رسوندیم زنجیره آخر رو زدیم و میایم روی زنجیره سوم شروع رج یک پایه بست میزنیم. حالا برای شروع رج 11 با همین رنگ ادامه میدم. 2 تا بست میزنم، کار رو میرسونم به فضای زنجیره‌ای گوشه. توی گوشه یک زنجیره میزنم، یک پایه کوتاه، 2 زنجیره، همونجا یک پایه کوتاه میبافم. این میشه بافت گوشه.
و ادامه میدم. از روی اولین پایه 9 تا پایه کوتاه میبافم. 1 2 در فضای زنجیره‌ای هم یک کوتاه. 3 4 5 6 7 8 و 9. به این صورت هم روی پایه بافتم هم روی در فضای زنجیره‌ای. حالا 9 تا که بافتم این برگ سبزمون رو میارم از پشت باف زیر پیکوت 2 تا نخ رو اینجا میگیرم و میخوام همزمان هم پایه کوتاه به بافم هم اتصال کنم. روی پایه بلندی رشک پایه کوتاه می بافم. 1 2 3 4 5 6 و 7. باز در ادامه برگ بعدی رو میارم از پشت بافت 2 تا نخش رو میگیرم میام روی پایه 1 نخ میگیرم به این صورت 1 پایه کوتاه میبافم و از فضای بعدی شروع میکنم 9 تا پایه کوتاه. 1 2 3 4 5 6 7 8 و 9. وارد فضای زنجیره‌ای که شدم 1 پایه کوتاه 2 زنجیره همونجا 1 پایه کوتاه. من الان 1 ضلع بافتمون رو کامل کردم، همزمان برگ ها رو هم اتصال دادم. به همین روش گفته شده این الگو رو دور تا دور کارمون کامل میکنم. به آخر رج که رسیدیم میایم بست میزنیم روی اولین پایه کوتاهی که بافته بودیم 1 زنجیره اینجا نخ رو کات میکنم. میتونید رج بعدی رو هم با همین رنگ ادامه بدید. ببینید الان من این موتیفی رو که بافتم رج بعدیش رو هم با همون رنگ سفید اومدم ادامه دادم. یا اینکه میتونید رنگ رو تغییر بدید مثل من الان میخوام با رنگ شماره 2 بافت رو ادامه بدم. خب به این صورت میام 1 گره میزنیم روی قلابمون و میام از این قسمت شروع میکنم بافت رو از فضای زنجیره‌ای گوشه نخ رو میام وصلش میکنم و 3 زنجیره میزنم به عنوان اولین پایه بلند. همونجا 1 پایه بلند دیگه میبافم. خب برای شروع موتیف مینی موتیفمون میایم ابتدا 1 حلقه جادویی میزنیم و 3 تا زنجیره میزنم به عنوان اولین پایه بلند 1 زنجیره برای فاصله و درون حلقه 1 پایه بلند 1 زنجیره 1 پایه بلند 1 زنجیره برای فاصله بافت میزنم. این الگو رو 11 مرتبه تکرار میکنم که در ادامه با زنجیره های شروع رج بشه 12 تا پایه بلند به فاصله 1 زنجیره. خب به این صورت 12 تا پایه بلند هم که کامل شد نخ حلقه رو حالا میکشم و میام بست میزنم روی سومین زنجیره شروع رج 1 زنجیره میزنم و اینجا نخم رو کاتش میکنم به این شکل تا به اینجای بافت. برای شروع رج دوم با رنگ بعدی بافت رو ادامه میدم. از یکی از فضاهای زنجیره‌ای میام نخ رو وصلش میکنم. اجازه بدید به این صورت وصل کنم و در ادامه 1 2 3 4 زنجیره میزنم برابر با 1 پایه دوبل. 2 بار نخ سر قلاب توی همین فضا 2 تا پایه دوبل میبافم که با 4 تا زنجیره شروع رجم روی هم بشه 3 تا پایه دوبل و بست میزنم روی 4مین زنجیره. به این صورت 1 پایه ذرتی میبافم.
3 زنجیره میزنم، میام توی فضای زنجیره بعدی 2 بار نخ سر قلابم هست، پایه دوبل میبافم. 1 2 و 3. 3 تا پایه دوبل توی هر فضا بافت میزنیم و بست روی اولین پایه دوبل اون رو تبدیلش میکنیم به پایه ذرتی. 3 تا زنجیره فاصله میدیم و توی هر کدوم از فضاها این الگو رو تکرار میکنیم. در نهایت ما 12 تا پایه ذرتی داریم و 12 تا فضای زنجیره‌ای. ادامه بافت میخوایم کارمون رو تبدیل به یک موتیف مربع کنیم. از یکی از فضاهای زنجیره‌ای وارد میشیم و 3 زنجیره به عنوان اولین پایه بلند، همونجا 2 تا پایه بلند دیگه میبافم. 2 زنجیره میزنم. 2 زنجیره همونجا 3 تا پایه بلند دیگه. میشه گوشه بافتم که تکرارش میکنیم. 1 زنجیره میزنم و در ادامه وارد فضای زنجیره‌ای بعدی میشم. 3 پایه بلند اینجا میبافم. 1 زنجیره. فضای بعد 3 پایه بلند میبافم. 1 زنجیره فاصله میدم. فضای بعدی میشه گوشه دوم بافتم. پس الگو رو تکرار میکنم با 3 پایه بلند، 2 زنجیره، همونجا 3 پایه بلند میبافم به این صورت و در ادامه 1 زنجیره میزنم، وارد فضای بعدی میشم، 3 پایه بلند میبافم، 1 زنجیره، فضای بعد تکرار میکنم، 3 پایه بلند، 1 زنجیره میزنم. فضای بعدی میشه گوشه بافتم که تکرار میکنم، 3 پایه بلند، 2 زنجیره، 3 پایه بلند. این میشه شکل بافتمون. دور تا دور اون رو کامل میکنیم، بست میزنیم، نخ رو قطع میکنیم. دوست داشتید میتونید 1 رج هم پایه کوتاه ببافید. خب به این صورت این مینی موتیف رو هم به پایان رسوندیم. موتیف دوم و حالا میام با هم دیگه موتیف سوم رو بافت بزنیم. من میام با رنگ کرم بافت رو شروع میکنم. 1 حلقه جادویی میزنم و 3 زنجیره به عنوان 1 پایه بلند، 1 زنجیره برای فاصله و در اون حلقه شروع به بافت پایه بلند میکنم. 1 زنجیره فاصله میدم. اون رو تکرار میکنم. 1 پایه بلند، 1 زنجیره فاصله. باید در ادامه 7 تا پایه بلند ببافم به فاصله 1 زنجیره که با این زنجیره های شروع رج روی هم بشه 8 تا پایه بلند به فاصله 1 زنجیره. خب به این صورت نخ حلقه رو در آخر قطعش کردم. برای رج بعدی با رنگ سفید میام ادامه میدم. از یکی از فضاهای زنجیره‌ای میام نخ رو وارد میکنم و اینجا 3 تا زنجیره میزنم. در ادامه توی همین فضا 1 پایه بلند میبافم، 2 زنجیره میزنم. میام همینجا 1 پایه بست میزنم، 3 زنجیره. میام در فضای زنجیره‌ای بعدی 1 پایه بست، 2 زنجیره، همینجا 1 پایه بلند میبافم، 2 زنجیره میزنم. توی همین فضا 1 پایه بست، 3 زنجیره برای فاصله. این الگو رو تکرارش میکنم. میام توی فضای بعدی 1 پایه بست، 2 زنجیره، همونجا 1 پایه بلند، 2 زنجیره، همونجا 1 پایه بست، 3 زنجیره و به همین روش این الگو رو تکرارش میکنم. به این صورت باید در ادامه اون رو کامل کنم. خب به این صورت اون رو 8 مرتبه این الگو تکرار شده. 2 4 6 8 تا از این گلبرگ‌ها بافتم. در آخر رج 3 تا زنجیره میزنم. میام توی اولین فضا 1 پایه بست میزنم و اینجا 1 زنجیره میزنم و نخ رو کاتش میکنم. خب این میشه شکل بافتمون. حالا برای شروع رج سوم با رنگ بعدی بافت رو ادامه میدیم. یه گره سر قلاب داریم. بافتمون رو
ببینید از کجا باید شروع کنیم. من ابتدای نخ رو ببرم پشت بافت و حالا در ادامه تمیزکاریش رو هم انجام میدم. خب ببینید این فضاهای 3 زنجیره‌ای که ما اینجاها بافتیم زیرش پایه بلند هست دیگه. ببینید پایه بلندهایی که توی رج اول بوده، میام روی یکی از این پایه بلندهای رج اول میام نخ رو اینجا وصلش میکنم، یک زنجیره میزنم همینجا، یک پایه کوتاه میبافم. به این زنجیره ها کاری ندارم و 4 تا زنجیره میزنم. میام روی پایه بعدی، به زنجیره ها کار ندارم، رو پایه بلند رج اول یک پایه کوتاه میبافم، 4 تا زنجیره میزنم. این الگو رو تکرار میکنم، یک پایه کوتاه و 4 تا زنجیره. دور تا دور این الگو رو ادامه میدم. در آخر این گلبرگ های سفید رنگ از بین این پشت این زنجیره ها یعنی میاد بیرون، زنجیره ها میفته پشت گلبرگ هامون. خب به این صورت اون رو کاملش میکنم. به این صورت رج رو که به پایان رسوندم 4 تا زنجیره زدم، میام روی اولین پایه کوتاهی که بافته بودم یک پایه بست میزنم. گلبرگ های سفید روی بافت قرار میگیره همونطور که گفتم. یک گل بامزه و کیوتی هم بهمون میده. خب برای شروع رج بعدی میام با یک بست همون وارد فضای زنجیره‌ای میشم و 3 تا زنجیره میزنم به عنوان اولین پایه بلند. همینجا یک پایه بلند میبافم، این گوشه بافتم هست. 3 زنجیره میزنم همونجا، تکرار میکنم، 2 تا پایه بلند میبافم. پس شد توی گوشه 2 پایه بلند، 3 زنجیره، 2 پایه بلند. یک زنجیره میزنم، میام توی فضای زنجیره‌ای بعدی 3 پایه بلند میبافم، یک زنجیره میزنم توی فضای زنجیره بعد، میشه گوشه دوم بافتم. پس 2 تا پایه بلند میبافم، 3 زنجیره همونجا، 2 پایه بلند رو تکرار میکنم، یک زنجیره میزنم، میام توی فضای بعد 3 پایه بلند، یک زنجیره و توی فضای بعدی میشه گوشه بافتم. خب به همین صورت من الان 2 تا گوشه رو بافتم، اون رو کاملش میکنم. به این صورت رج رو که به پایان رسوندم میام بست میزنم روی زنجیره سوم شروع رج. اینجا یک زنجیره هم ابتدا میزنم و بعد بست میزنم. خب حالا با 2 تا بست کار رو میرسونم به فضای زنجیره‌ای توی گوشه. توی گوشه بافتمون 3 زنجیره میزنم به عنوان یک پایه بلند، همونجا 2 تا پایه بلند میبافم که رو هم میشه 3 تا پایه بلند. یک زنجیره میزنم همونجا، تکرار میکنم، 3 پایه بلند میبافم توی گوشه کارم، یک زنجیره میزنم. حالا در فضای زنجیره بعدی میام پایه متوسط میبافم، 3 پایه متوسط توی فضای تک زنجیره‌ای، یک زنجیره میزنم، میام توی فضای بعدی 3 پایه متوسط هم اینجا میبافم، یک زنجیره میزنم. به فضای زنجیره‌ای گوشه که رسیدم بافت گوشه رو تکرار میکنم با 3 پایه بلند، یک زنجیره همونجا، 3 پایه بلند میبافم. به این صورت یک زنجیره میزنم، میام توی فضای زنجیره‌ای بعد 3 پایه متوسط میبافم، یک زنجیره میزنم، فضای بعد 3 پایه متوسط، یک زنجیره و به فضای گوشه که رسیدم بافت گوشه میرم با 3 پایه بلند، یک زنجیره، 3 پایه بلند. به این صورت این الگو رو کامل میکنم. همونطور که گفتم گلبرگ‌ها هم در ادامه به روی بافتمون میاد. خب به این صورت دوستان ما این 3 تا موتیف رو تا به اینجای کار
به پایان رسوندیم. خب دوستان، برای اتصال کارمون شما از هر مدل اتصالی که دوست داشته باشید میتونید استفاده کنید. توی پیج بسیار زیاد هست آموزش‌های پتویی که گذاشتم یا موتیف‌های کوچیکی که به هم اتصال داده شده، میتونید نگاه کنید و توی فهرست پخش هم هستش اون یه قسمتی که اتصال موتیف هست، میتونید مراجعه کنید و خیلی راحت پیدا کنید. ابتدا چیدمان موتیفاتون رو داشته باشید. موتیف‌های کوچیک‌تر کجا قرار میگیره، موتیف‌های بزرگتر، و بعد بیایید مونتاژ کار رو انجام بدید. بهتر هست که ابتدا موتیف‌های بزرگتر رو انجام بدید. باز بستگی به چیدمان کارتون داره. من اینجا از نخ و سوزن میخوام استفاده کنم برای اتصال بافتمون. قسمتی از کار رو اتصال دادم. حالا این محض نمونه که حالا دوستان عزیزی که اگه یه خورده راحت نیستن براشون میذارم. از پشت بافت میایید نخمون رو وصلش میکنید و یه دوبار رفت و برگشتی میایم تا در واقع یه گره اینجا ایجاد کنیم. خب حالا میایید روی بافت. موتیفا رو همونطور که گفتم چیدمانش رو داشته باشید. من الان این اتصال دادم به این، دوباره برمیگردم همون جای اتصالم و من با نخ کرم که دور موتیف‌های بزرگ هست دارم اون کار رو انجام میدم. حالا شما هر رنگی که دوست داشته باشید رو میتونید انتخاب کنید. یک نخ از هر موتیف رو میگیرم. الان اینجا جایی که من زنجیره زده بودم، میتونید دوستان اگه احساس میکنید که این موتیفاتون حتی کوچیک‌تر هست، یک رج دیگه با پای کوتاه برید که توی گوشه بافتتون 2 تا زنجیره داشته باشید تا موتیفتون بزرگتر باشه. دیگه ببینید چجوریه بافت کارتون. و میام اتصال ایجاد میکنم. ابتدا میخوام به این صورت انجام بدم، بعد برمیگردم و اتصال میدم به همین صورت. همونطور که گفتم میتونید با قلاب همون کار رو انجام بدید طوری که ببافید یا از پشت بافت انجام بدید. یه سلیقه‌ای. به همین صورت من موتیف ها رو به هم دیگه اتصال میدم. ابتدا همونطور که گفتم چیدمان داشته باشید که کدوم موتیف کجا قرار هست قرار بگیره و سپس بیایید اتصال رو به همین صورتی که میبینید انجام بدید. به این صورت من ابتدا میخوام این رو که بافتم این میاد کنارش و این هم میاد کنارترش و به همین ترتیب اتصال میدم. این قسمت که تموم شد برمیگردم و این قسمت های بین موتیف های کوچیکتر رو هم اتصال میدم و اون رو کامل میکنم. بعد از اینکه کار اتصالمون رو به اتمام رسوندیم، برای بافت حاشیه از گوشه بافتمون نخ رو وصل میکنیم. 3 زنجیره به عنوان یک پای بلند، همونجا یک پای بلند میبافم. 2 زنجیره میزنم، میام همون توی همون فضا 2 تا پای بلند رو تکرارش میکنم و از روی این گوشه بافت هست که توی 4 تا گوشه تکرار میکنیم. از روی اولین پای بلند شروع به بافت میکنیم و روی هر کدوم از پایه ها یک پایه بلند میبافیم. توی فضای زنجیره‌ای هم اون رو تکرارش میکنیم و به همین صورت ادامه میدیم. روی هر پایه یک پایه بلند میبافیم. به قسمت اتصال 2 تا موتیف هم که رسیدیم، وسطش یک پایه بلند میبافیم و الگو رو ادامه میدیم. من همینطور که میبینید نخهای اضافی رو تمیزکاری نکرده بودم، خیلی راحت الان بین بافت اون رو میگیرم و کار رو نخهای اضافی رو در واقع پنهون میکنم و به همین صورت ادامه میدیم. دور تا دور کارمون روی هر پایه یک پایه بلند میبافیم. توی گوشه بافت هم که توضیح دادم به همین صورت 2 پایه بلند، 2 زنجیره، 2 پایه بلند رو تکرار میکنیم. برای رج دوم حاشیه با رنگ جدید از همون گوشه بافت وارد میشیم. 1 زنجیره کار رو فیکسش میکنیم و 2 زنجیره میزنیم. همونجا یک پای بلند نیمه یکی میکنم. این شد یک خوشه برای من. ادامه میدم 4 تا زنجیره میزنم توی همین فضا با 2 تا پای بلند نیمه یک خوشه میبافم. 4 زنجیره. یک بار دیگه همونجا اون رو تکرار میکنم با 2 پای بلند نیمه یک خوشه میبافم.
میشه گوشه بافتمون. و در ادامه حالا یک پایه رها میشه، میام روی پایه بعد، یک پایه، دو تا پایه رها میشه، روی پایه بعد یک پایه بلند میبافم، دو پایه رها میشه، میام روی پایه بعد با دو تا پایه بلند نیمه یک خوشه میبافم، 4 تا زنجیره میزنم و همونجا تکرارش میکنم. دو پایه بلند نیمه یک خوشه. به این صورت این الگو رو ادامه میدم. دو پایه رها میشه، روی پایه بعد یک پایه بلند میبافم، دو پایه رها، روی پایه بعد با دو پایه بلند نیمه یک خوشه میبافم، 4 زنجیره میزنم و ادامه میدم. توی همون پایه دو پایه بلند نیمه یک خوشه، دو پایه رها، پایه بعد یک پایه بلند، دو پایه رها، پایه بعد یک خوشه، 4 زنجیره یک خوشه. به همین ترتیب این الگو رو ادامه میدم. توی گوشه ها هم که رسیدم به این صورت اون رو کامل میکنم. پس دور تا دور کارمون ادامه میدیم. خب برای شروع رج بعدی حاشیه با رنگ بعدی میایم. ببینید این گوشه بافتمون هست. قبل از اون این پایه بلند تکی که اینجا بافته شده توی فضاش به این صورت قلاب رو من اینجا وارد میکنم و یک زنجیره میزنم، کار رو اینجا فیکس میکنم. میام همینجا یک نخ میگیرم، فضای بعدی بعد از این پایه بلند و قبل از این خوشه یک نخ میگیرم و یکی میکنم به این صورت یک خوشه اینجا میبافم. حالا میام توی اولین فضای 4 زنجیره توی گوشه دو تا پایه بلند نیمه میبافم، یکی میکنم یک خوشه، یک زنجیره میزنم، همونجا تکرار میکنم، دو تا پایه بلند نیمه یک خوشه یک زنجیره. یک بار دیگه همین الگو رو اونجا تکرار میکنم، دو پایه بلند نیمه یکی میکنم یک خوشه یک زنجیره میزنم. 3 بار توی این فضا تکرار شد. در ادامه میام توی فضای 4 زنجیره بعدی الگو رو تکرار میکنم، با دو تا پایه بلند نیمه یک خوشه میبافم و یک زنجیره میزنم. همونجا دو پایه بلند نیمه یک خوشه یک بار دیگه، یعنی 3 بار تکرارش میکنم. به این صورت یک زنجیره. این میشه گوشه بافت من. ادامه میدم. حالا بعد از این خوشه آخر و قبل از پایه بلند میام نخ میگیرم، بعد از پایه بلند هم یک نخ میگیرم، همه رو یکی میکنم، یک خوشه که با پایه کوتاه در واقع بافته شد. میام توی فضای 4 زنجیره‌ای الگو رو تکرار میکنم، دو پایه بلند نیمه یک خوشه یک زنجیره، همونجا تکرار، دو پایه بلند نیمه یک خوشه یک زنجیره. توی هر فضای 4 زنجیره‌ای این الگو رو 3 بار تکرار میکنیم و یک زنجیره میزنیم به این صورت. و در ادامه بعد از خوشه قبل از پایه بلند یک نخ میگیرم، مثل کوتاه نیمه، بعد از پایه یک نخ میگیرم، همه رو با هم به این صورت یکی میکنم، میام توی فضای 4 زنجیره‌ای بعدی این الگو رو به همین صورت تکرارش میکنم، 3 خوشه به فاصله یک زنجیره. اینجا هم که به همین صورت خوشه ای رو که بافتیم کامل میکنیم و دور تا دور کارمون این الگو تکرار میشه. توی گوشه ها دقت داشته باشید که اون هم به همین صورت بافته میشه. خب برای شروع رج پایانی بافتمون با رنگ مورد نظر کارتون رو شروع میکنید. ببینید میام قبل از گوشه بافتمون این خوشه ای رو که اینجا بافته بودیم با پایه کوتاه از قبلش قلاب رو به این صورت وارد میکنم، بعدش قلاب رو وارد میکنم و یک نخ میگیرم، یکی میکنم یک خوشه دو زنجیره. میام در فضای تک زنجیره‌ای یک پایه کوتاه دو زنجیره، فضای زنجیره یک کوتاه دو زنجیره،
این الگو رو ادامه میدم. توی همه فضاهای زنجیره‌ای کوتاه 2 زنجیره فاصله. ادامه و 2 زنجیره میزنم به این صورت. حالا به این قسمت که رسیدیم، خوشه‌ای که با پایه کوتاه بافته شده بود، قبل از این یک نخ میگیرم، تو فضای بعدش یک نخ میگیرم، به این صورت یکی میکنم، 2 زنجیره میزنم، میام در فضای تک زنجیره بعد یک پایه کوتاه 2 زنجیره، فضای بعد یک پایه کوتاه 2 زنجیره، باز میرسم به خوشه‌ای که با پایه کوتاه بافته شد. پس اینجا باید یک خوشه دیگه ببافم با همون پایه کوتاه نیمه، به این صورت یکی میکنم، 2 زنجیره میزنم، فضای بعد یک پایه کوتاه 2 زنجیره، فضای بعد یک پایه کوتاه 2 زنجیره. قسمت بعدی باید خوشه ببافم، به این صورت نخ میگیرم، یکی میکنم، 2 زنجیره میزنم و به همین روش، اینم گوشه بافت است، هیچ فرقی نمیکنه، دور تا دور کارمون این الگو رو تکرار میکنم و در نهایت باید یک اتو بخار سبکم به کارمون بدیم و اون رو کاملش کنیم. خب عزیزان، این هم از پایان آموزش پتو بسیار زیبای سرزمین گلها یا پتو آفتابگردون. کار بسیار جذاب و زیبایی هست، میتونید اون رو ببافید و از بافت این کار زیبا لذت ببرید. مرسی که تا این لحظه با من همراه بودید. با لایک و کامنت های زیباتون از کانال خودتون حمایت کنید. لایک و سابسکرایب یادتون نره تا یه آموزش دیگه. خدا نگهدار همگیتون.